با درود به شما شنوندگان عزیز، شبت در پنجمین قسمت گفتارهایی که پیرامون جنبش اعتراضی اخیر در داخل کشور داشتیم میپردازیم به روز انتخابات و میزان رأی که به طور واقعی احتمالاً ریخته شده، چون اعداد واقعی رو ما در دست نداریم، نمیدونیم چقدر شرکت کردن، رأی ها به چه گونه توزیع شده بین 4 کاندیدا، و بنابراین مجبور هستیم که به برخی از گمان پردازی ها در این باره اکتفا بکنیم و این ایده رو مطرح بکنیم که به طور قطع آماری که از طرف رژیم جمهوری اسلامی عنوان شد، نه فقط در مورد تعداد آرای به دست آمده توسط محمود احمدی نژاد، بلکه آمار کلی که درباره انتخابات داده شد دور از واقعیت هسته. چون یه چیزی رو نباید فراموش بکنیم و اونی که جمهوری اسلامی سعی کرد به هر حال از آب گلالود ماهی بگیره و با توجه به جو نسبتا فعالی که به وجود اومده بود برای برخی از اقشار شهری برای شرکت در انتخابات به طور وسیع، سبب شد که رژیم جمهوری اسلامی به نوعی سوء استفاده بکنه و بنابراین حاصل جمع شرکت کنندگان در انتخابات 22 خرداد رو به عنوان 85% از کل شرکت کنندگان، ببخشید کل واجدان شرایط برای رأی دادن عنوان بکنه که چیزی نزدیک به 40 میلیون نفر میشه، 39 میلیون و چند صد هزار نفر که به نوعی میتونیم بگیم عددی بود که توسط رژیم عنوان شد به عنوان مجموع شرکت کنندگان. این رقم دروغ است و علت دروغ بودن اون این استش که اگر ما اون رو مقایسه بکنیم با آمارهای سالهای گذشته، انتخابات گذشته، متوجه میشیم که در یک انتخاباتی مانند 2 خرداد 1376 که فقط 20 میلیون نفر به خاتمی رأی دادن اونطوری که عنوان کردن، حتی اگر اون رقم رو ما واقعی بدونیم، میزان مشارکت 79.93% بوده و چطور میتونه میزان مشارکت حدود 6% یا 5% افزایش پیدا بکنه به 85% برسه و بعد تصویری که از شرکت مردم در انتخابات داریم تا این حد یک تصویر آرام بی سر و صدا و در واقع بدون هیچ گونه جلوه مشخص مادی از حضور وسیع مردم در صحنه داشته باشه. بنابراین این رقم نمیتونه حقیقت داشته باشه، چون در اون موقع در انتخابات 2 خرداد 1376 حضور مردم در پای صندوق‌های رأی در بسیاری از حوزه‌ها قابل توجه بود و زیاد بود و به همین دلیله که فرصت بود برای قضاوت در مورد اینکه بله اینجا واقعا مردم دارن شرکت میکنن در انتخابات. حال اگر یک چنین جریانی که انقدر هم نمود داشت و قابل مشاهده بود برای بسیاری و تاییدش کردن کسانی که از نزدیک دیده بودن و یا فیلم های و گزارش های اون رو دیده بودن، تونسته فقط 79.93% از آرا رو با خودش داشته باشه و در اون میون 20 میلیون رأی نصیب خاتمی بشه، چجوری میشه در انتخابات که 85% شرکت میکنن و فقط به قول خودشون 24 میلیون رأی برای احمدی نژاد جمع‌آوری میشه؟ آیا ممکنه که اینقدر بی سر و صدا مرده و حوزه های انتخاباتی خالی بوده باشه در واقع؟ که برخی از بررسی هایی که انجام شد در اون زمان نشوندنده این استش که در برخی از حوزه ها به قدر خلوت بوده که حتی یک نفر هم در اون حوزه نمی رفته و این رو ما عکس ها و فیلم هایی داریم که نشون میده چقدر کسادی وجود داشته در حوزه هایی که در مناطق دور افتاده بودن یا مناطق پرت در واقع. و همونطوری که در گفتار قبل خدمتتون گفتم، در این 22 خرداد 88 دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی به هیچ عنوان تصویر مشخصی از یک جمعیت انبوه در هیچ یک از حوزه‌ها نتونست ارائه بده و اکتفا کرد به گزارش‌های با کادرهای بسته و صرفاً تأکید بر
حضور انبوه مردم از طریق کلام و نه تصویر. خب این نشون دهنده این هستش که بنابراین عدد واقعی زیر این رقم اعلام شده هستش. این که به صورت حقیقی چقدر باشه رو نمیشه دونست، اما مسلمه که ما اگر تصور بکنیم رشد جمعیت شهری رو در این فاصله، مسئله پایین آوردن سن رای دهندگان رو و مسئله علاقمندی بخشی از جامعه و حداقل بگیم قشرهای شهری رو برای ممانعت از انتخاب فردی با منفوریت و انزجاری که برمی‌انگیخته با عنوان احمدی نژاد، میتونیم تصور بکنیم که بنابراین از هر دو نفر تقریبا یک نفر در این انتخابات شرکت کرده، شاید به دلیل همین انزجار از احمدی نژاد و تلاش برای ممانعت از انتخاب مجدد وی موجب شده که یه مقداری بیشتر از این باشه. بنابراین میتونیم بین 50 تا 60 درصد جمعیت رو به اصطلاح واجدین شرایط برای رای دادن رو تصور بکنیم که در این انتخابات رفتن و شرکت کردن. یعنی اگر 50 و 60 درصد رو معیار قرار بدیم، به رقمی معادل 23 تا 27 میلیون نفر میرسیم. حالا با توجه به اینکه میزان رای نقاط روستایی و نیز قشرهای مذهبی شهری و وابستگان به رژیم حدوداً مشخص هست و نمیتونه از یک انتخابات به انتخابات دیگه خیلی متفاوت باشه، و با توجه به اینکه چهره منفور احمدی نژاد نمیتونسته رأی در میان نیروهای عادی جامعه در واقع به خصوص در مناطق شهری به خودش جذب بکنه، بنابراین میشه گفت که از این 25 تا 27 میلیون نفر بخشی که به احمدی نژاد رأی داده با این ویژگی هایی که عرض کردم کما بیش ثابت هستش، باید بین 8 تا 10 میلیون حد اکثر واقعا باشه. احتمالی که این رقم به سمت پایین به اصطلاح نسبت به تخمین ما باشه وجود داره، ولی بالاتر 100 درصد نیستش و بنابراین زیاد نمیشه روی این نکته حساب کردش که احمدی نژاد رأی بیشتری آورده باشه. از جمله دلایلی که میشه ذکر کردش برای پایین بودن درصد آرا احمدی نژاد به نسبت موسوی، چون با این تصور که عرض کردم احمدی نژاد یک رأی ثابتی حدود 7 8 حد اکثر 10 میلیون رأی با مسئله توزیع سیب زمینی و سهام عدالت و غیر و زالک میتونه داشته باشه، بنابراین اگر این رو معیار قرار بدیم برای 8 تا 10 میلیون نفر به نسبت 20 تا 25 میلیون نفر، میمونه یه چیزی در حدود 11 تا 14 میلیون نفر که ممکن است به موسوی رأی داده باشن و باقی آرا هم توضیح شده. یعنی اگر معیار پایین رو بگیریم 11 به 8 رو، 11 به 10 رو برای موسوی احمدی نژاد، یا 14 به 10 رو، یا 14 به 8 رو، در هر حالت رأی های موسوی به اصطلاح بیشتر بوده از احمدی نژاد و به هیچ عنوان قابل تصور نیستش که در یک حالتی احمدی نژاد بیشتر از موسوی رأی آورده باشه در تعداد کل آرایی که به صندوق ها ریخته شده به طور واقعی. بنابراین میشه تصور کرد که چیزی بین 11 تا 14 میلیون به موسوی رأی دادن، بین 8 تا 10 میلیون به احمدی نژاد و باقی آرا هم بین دو کاندیدای دیگه کروبی و محسن رضایی توزیع شده، که این رقم در مورد به اصطلاح احمدی نژاد رو ما از اینجا میتونیم به صحتش پی ببریم و به این تناسب که احمدی نژاد به هیچ عنوان نتونست در فردای انتخابات برای اثبات به اصطلاح پیروزی خودش در مقابل معترضین دست به یک بسیج بزنه و به اصطلاح بخشی از این به قول خودشون بر اساس آمار تقلبی 24 میلیون نفری رو که بهش رأی دادن به خیابون‌ها بیاره تا به عنوان یک پشتوانه اجتماعی براش ازش حمایت بکنن، که همین نشون دهنده این هستش که رأی‌هایی که به احمدی نژاد داده شده رأی‌های روستاییان بوده، رأی‌های شهرهای کوچیک بوده
و بسیار بسیار کمتر از رای هایی هستش که آماری هستش که ارائه شده. بخشی از اون روستاییان بودن، بخشش اعضای مذهبی، قشرهای مذهبی شهرهای کوچک و بزرگ بودن و وابستگان به رژیم جمهوری اسلامی که از قبل حضور احمدی نژاد و امثال اون نوم میخورن. بنابراین این ترکیب آرایی بوده که در روز انتخابات میشه تصورش کرد. حالا ما این رو به عنوان یک فکت و پیشفرض داشته باشیم. در برنامه بعد به این موضوع خواهیم پرداخت که آماری که اعلام کردن به چگونه بودش و چه واکنش هایی رو با خودش به همراه آورد. تشکر میکنم از توجه شما.